درود به همگی به چنل زیبای خودتون خوش اومدید. من امیر هستم، امیدوارم حالتون خوب باشه. آقا امروز اومدیم با یه چالش ترای نات پولاب، اما امروز من تنها نیستم. امروز یه مهمون ویژه داریم، کسی نیست جز محمد اسی. سلام و عرض ادب، خسته نباشید. آقا محمد اسی اولین کلابیه که با هم داریم، اولین ویدیویی که با هم دیگه میگیریم. لینک اینستاگرامش، لینک یوتیوبش هست تو دیسکریپشن، حتما برید سر بزنید. شورت ویدیو خنده‌دار میذاره. در ضمن لایک و کامنت سابسکرایب یادتون نره. بزن بریم. آقا ما چیکار کنیم؟ کلی ویدیو نگفتیم ما چیکار کنیم؟ کلی ویدیو خنده‌دار گلچین شده که من واسه محمد فرستادم و محمد واسه من فرستاده داریم امروز. همه رو من جمع کردم، اونایی که خیلی باحال بوده. یه سریاشون اصلا خودم ندیدم، فقط دانلودشون کردم. بریم آقا. امروز نباید بخندی. اگه بخندی مجازاتش اینه. خدا بس دیگه. حالا این چیه به نظر تو؟ ها؟ به نظر تو این چیه؟ دستمال مرطوبه؟ دستمال مرطوب که نه، این پشمکنه. بهش میگم پشمکن. میخوام پشمای دستشو بکنم، پشماشو میخوام بکنم. برو پشما جلو دوربین نشون بده پشما رو. پشمای دستشو میخوام بکنم. تو چقدر نمکی. خب آقا زیاد وقتتون نمیگیرم، بدون معطلی بزن بریم. آقا آماده شدی یا نه؟ چی میخوایی بذاری برام؟ الان همه رو با هم دیگه یهو پلی میدم. پلی. شوهر یورو در میاره، از اون نمیگیری. ببین من باید یه توضیح بدم در مورد اروپا که از قم تا اروپا دارم همه چیز رو برای توضیح میدم. اینطوریه که هر کس وارد اروپا میشه بلافاصله یورو در نمیاره. شوهر من الان تنها چیزی که در میاره اسم مرداد اومد در وای حاجی من این دیشب داشتم میگیرم. دیشب پادکست فرهنگ من داشتم نگاه میکردم. نمیخندم به این راحتی. من حالا ها نمیخندم. بریم بزنیم. من رفیقم جلوی شخص مورد نظر. من نه این حقیقت نداره. چرا میخندیدم؟ خنده دار. آقا میگم بذار بعدی. التماس میکنم. نه هرون بله بذار بعدیش. این چه شکلیه؟ خیلی درد داره. مجازات اینو باید اول یه ذره اینجوری با دستت ماساژ بدی. شرم و حیا داشته باشی. اینجوریش کنی. هر یه دونش دوتا. آره هر یه دونش دوتا. نه دیگه دوتا که نمیذاری، یه دونه میذاری تو. یه دونش. آره اینجوری میذاری. اینجوریش میکنی یه ذره نرم شد. یه ذره من اینجوری بازش میکنم میچسبونیش رو دست. وای باجی من به چی خندیدم؟ بذار وایسا. بیاریم این بذار. وای گفته از پایین باید بکنی. به چسبونی قشنگ باید بمالیش بعدش. وای تو رو قرآن آروم بکنی ها. یه ذره بمال. تون بمال قشنگ گرم شد. وای آروم بکنی ها. یهو نکنی ها. نه یهو نمیکنم. وای حاجی بد کندی. بد کندی. وای پشم نداره دیگه. وای حاجی موندش. پشما چقدر به درد نخوره. فکر کنم باید بیشتر گرمش میکردی. وای ای وای من نه باید بیشتر باید گرمش میکردی. یه بار دیگه بچسبونم. نه گم شو. خب بریم ویدیو بعدی که واسه دارم. یه ذره از عقب‌تر. از اول بعد من اگه دلار بخرم فرداش من مقبر خامنه ای تا خون در رگ ماست. خامنه ای رهبر ماست.
نتانیاهو بود. مدل داگی ها حاجی من خندم میاد بعد جرأت آقا من میگم بعد ویدیو بتونیم بخندیم. ویدیو که تموم شد آره موافقم. تو اینجوری من لپام جابجا میشه. داگی آخرش باحال. بهتر از اینه بابا دانش خیلی خرابه. یکی گرما زده شد بودیم ساعتخانه. نه بعدش هم نمیخندم که عادت کنم. لپام داره تابتا میشه. بخند یه ذره خودت شل کن. آقا حواسم نیست تو میخندی یا نمیخندی. اگه خندی خودت بگو. باش خدایی ولی خنده ها معلومه دیگه. نامردی نکن. خنده ها معلومه. خوشمزه است. وقت آخرین شکل سلام می‌خوریم. توته در کار است. ماهی داریم. لحظه‌های قبل از خالصه. خندیدی؟ نه داشتیم به اون میخندیم قبلیه. نه موقع ویدیو خندیدی؟ نه نخندی. خندی حواسم هست. بعدش خندیدی. آره خود شیطان پشماشه. خبر فوری شیطان بازشه. چی شد؟ از اول من نفهمیدم. رو تخت دراز کشیده بود بعد بلند جایش عوض که آمد پشت سر زنش بعد گفت تو با زن به ما خیانت میکنی. این چقدر دیر فهمیدم. خیلی نفهمیدم. خیلی دیر فهمیدم. مدل زدم برای پشمیزون داشت مانراش بده مدل زحلی. این واقعیه؟ جزء آرشیتکت‌های موه. نه این فکر کنم خواستی کچل کنه گفتی ویدیو هم بگیرم. فکر نکنم واقعی باشه. قیافه‌اش شبیه فلسطینیا بود. وای فکر نکنم واقعی جون باشه. خیلی خوش اومدی. آقا لبخندم از این بعد نداره. تو مثل اینکه میخوای خیلی میخوای سخت بازی در بیاری از این بعد لبخندم بزنی مجازات بده. پویا جون من پویام 31 سالمه کار بیزنسم یه بار ازدواج کردم جدا شدم و الان مجرد معذراتی دارم. شما قدش گفت معذراتی دارم. خود دخترها دوباره بادکنک رو باد کردم. خود مجری هم باد کرد. همینه نه واقعا همینه. یعنی اصلا یه فرق نمیکنه مثلا الان آره چی با همش همین همینه. باشه نمیدونم. یه مش دلی هست. حالا کسایی که کلا بلاندیت آره. نه همش یه مش آدم پلشت دلیه. 2000 تازه به دنیا رسیده. 14 روزه که سیگار رو ترک کردم. ویدیو داره تمام میشه نمیخواد بخندی؟ خیلی سفتی. خیلی سفتی. 14 روزه که سیگار خندیدم دیگه. بابا تمام شد. الان من بخندم دیگه ایراد نداره نه؟ خسته شدم. وای واجی مطمئن بودم. من مطمئن بودم یک کدوم من خود دو نخندی من خودم میخندیدم. یه دیگه همونو بذار بخند. این دیالگ اولش کام. آقای پشما رو اول نگاه کنید چقدر واسه منو خیلی بد زدی.
خیلی بد زدی. پایین بزن اینجا بزن. اینجا میزنم دیگه. فکر کنم باید بذاریم اینجوری خب. اینجوری قشنگ اینجوری قشنگ اینجوری خب. محکم نکنی ها. نه محکم باید بکنن دیگه. کمش قشنگ پشت بیاد. فکر کنم اینجاش هم باید بچسبه ها. ما خیلی مو داریم. این 200 تا اینا نشون بدم. 200 تا از اینا باید بذاریم ما. خب به انا یا میمونه. 200 تا سای تکف آکباری هم میمونه. حاضری؟ نگاه نکن. دوربین نگاه کن. دوربین نگاه کن. منو نگاه کن. دوربین نگاه کن. حاضری؟ بشورم. 1 2 نگاه کن چقدر تمیز. چقدر بذار نگاه کن قشنگ ببینن نگاه کن فوکوسش معلوم شه. چقدر تمیز کندم واسش. حالا واسه من نگاه کن چجوری کنده. لعنت. جمعش کردی؟ نه باز میشه. واسه من نگاه دستم این دستم بود. حالا تتو داره معلوم نی. نصف و نیمه هم رو کنده. خب نگاه کن چقدر تمیز کندم واسه خدایی. کیف کن. تمیز. بریم ویدیو بعدی؟ آماده ای؟ وایسه من ویدیو قبلی دوباره داشتی بهم میخندی. نظرت راجع به ویدیو قبلی چیه؟ خندم گرفته. نخندیدی؟ نه خدایی من احساس کردم لبخند زدی حالا لبخندم نده. نه لبخند چه؟ دوتا از سرسخت‌ترین آقا یه وایسا دوتا از سرسخت‌ترین نخندای من احساس می‌کنم. هم من نخندم محمد نخنده. اوه میسوزه؟ نه سولاخ شد. خنده صدا خنده بودی هرون بله دست دهنه. بیا اینجا یوسف میخندی همون رو بذاری دوباره شو چسبیده مردن کبودی رو بردیده باید جدید واکن من از من تو قشنگ خودم داغش کنم تو خوب چیز نمی‌کنی. آقا بذار قشنگ من چی جوری دستمون که میکشیدم روش نگاه کن یه دونه مونمون باید اینجوری کنیم. شما همه در اومد. من از این اصول بازی‌ها بلد نیستم. ناکن شکم واسه من نکن این بیمارستان. نه این چی نشده. این چیز داره. این فکر کنم توش یه چیزی هم کرمی هم داره واسه بعدش. حدی کرمی یه چیزی هم داره اینا. آره اینو بعد بعدش بمالی. بمال همه رو مالیدم. آقا امیر جان اگه از این سبک ویدیو دوست دارید با مجازات‌های بیشتر و اگه دوست دارید بیشتر با محمد ویدیو بگیرم حتما تو کامنت ها بگید محمدو بیارم مجازات‌های بیشترش بکنم. من علی واسه خودم دارم گرمش کنم. آره آقا این کامل نکنم من میگم بزنش رو همین. بیا بزنش رو همین باشه. آقا یکی هم بذار شاید لازم شد بعدا. قشنگ بذار ببین اینجوری بمالش تا. نه رو همین بذار این نکندی کامل. هر گونه خون اونجا بشه. اونو باید دوباره هم بذارم. اوه قشنگ آره قشنگ اینجوری بذار که کامل بکنه. قشنگ واه خودت کلیپ میذاری خودت هم میخندی. حالا این کلیپ ها رو جالبی هم من دیدم هم تو دیدی بازم من آجید ولی من نخندیدم از درون پاره شدم. از درون پاره شد خندیدی. حالا دیگه صداش بگاه خوبه بسشه دیگه ها. بازم نکن وای نگاه کنین وای او تو چی جوری میکنی که نمیکنی بکنم خواه ماهی با خواه ماهی تو فرق میکنه. آره من لعنت بهت
بریم ویدیو بعدی. آقا دیگه نمیخندم، گو بخورم دیگه بخندم. فقط درد داره نمیکنه. این نیمه رو دیدی مد شده؟ چی؟ واسه تنگ جنسیت بچه بود. آقا تموم نشده ویدیو خندید. تموم شده. تموم نشده ویدیو خندید. بابا تموم شد. آقا هست ویدیو. آقا تموم نشده بود. تموم شده بود. آقا باید رکورد قطع. بابا رکورد قطع نخندیدم. لعنت به. آقا شما تو کامنت ها بگید حق منو خورد. حق منو خوردی. بریم ویدیو بعدی. فهمیدی که مردان کبوتی لباسش شسته بود. نه لباسش نجات بده. آماده نبود. آماده به رأس شه. هشه چکونه با گوسفندش لج میکنه میبرشون چمن مصنوعی. فهمیدی که چکونه با گوسفندش لج میکنه بگیم بس سعی کن حالت به هم نخوره بود. بگیم مزخرفی بود. واقعا بکنم میخواست ایستش رو بخوره. واقعا ویدیو تمام نشده. من حسابش کردم ولی تمام نشده. گولت زدم. خیلی ادامه داشت ویدیو. آقا ویدیو بابا آقا ویدیو بیا بابا اینجا ویدیو ادامه داشت. قبول نکنه. ویدیو آخرین ویدیو هم بود ادامه داشت. بابا گناه دارم. خدا بس دیگه. گناه چی داری؟ من یه نیشخند زدم. نه همونجا که نه اینجا ادامهش. من یه نیشخند زدم گرفت. ویدیو هم تمام نشده. من گولت زدم. من می‌دونستم من گول بزنید. آها دست به گولم بزنید. آکواریوم نشون بده. آکواریوم کاملا معلومه. آکواریوم بگیر. واه قشنگ داغش کن. چه چسناک شدی. ما چجوری میخوایم اینا رو بزنیم دوباره بریم ماهی کل دستمون بزنیم. آره حساسیت اینا ضد حساسیته به نظره. نمیدونم الان استرس داری دارم اینو گرمش میکنم. اینا چرا نکن بعضیش نمیکنه. یه موش مون عیب نداره. واسه من هیچ همش مونده. واسه من هیچی نکن. فقط موها رو از ریشه کشیدی بیرون. بذار ببینم آره ویدیو تموم شده یا ویدیو داریم بازم. سلام خدا. سلام نوکرتم صفت بخیر. قربانت. باحال بود. آخرین نشونش داد. نه دیگه نمیخندم. اینا چی بودن؟ اینا چی بودن؟ سرم بود دیگه. واو این بازی واقعا هسته؟ آره آقا تو کامنت ها بگید این واقعا کسی این بازی کرده؟ آره بازی میکنم. پشمام اینی که دیدی؟ باورم نمیشه.
خب بچه دمتون گرم که ویدیو رو تماشا کردید. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموشتون نشه. یوتیوب محمد این زیر هستش، اینستاگرام محمد این زیر هستش، حتما برید. اینستاگرام خود این زیر هست، حتما برید سر بزنید یوتیوب محمد و اینستاگرام. در ضمن چرا اینستاگرام منو فالو نمی‌کنید؟ چرا کانال رو سابسکرایب نمی‌کنید؟ سابسکرایب فراموشتون نشه. عاشقتونم. گودبای. خدافظ. پشمام زدم.